تنها صداست که میماند. گنج شایگان. از گذشته ها، ناگفته ها و ناشنیده ها. در پادکست سلیم ایوبزاد. سلام و درود به شنوندگان پادکست گنج شایگان. در این شب و روز که همه از ورزش میگویند و از پیروزی های ورزشکاران تاجیک در بازی های المپیک پاریس، میخواستیم که این برنامه را به خبرنگار ورزشی رادیوی آزادی نرزالله لطیف بخشیم. چرا؟ چون فکر میکنیم ایشان در همه پیروزی های ورزشکاران تاجیک سهم معین خود را دارند. کهنسال‌ترین خبرنگار ورزشی تاجیکستان و شاید یکی از بهترین ها که همه تاریخ ورزشی تاجیکستان را خیلی خوب میدونند، از قدم های اول ایشان در سال 1952 در شهر دوشنبه تولد شده. پس از ختم دانشگاه در رسانه های گوناگون تاجیکستان با بازتاب رویدادهای ورزشی مشغول بودند و 22 سال اخیر همچنین رئیس انجمن ژورنالیستان رشته ورزشی تاجیکستان می باشند. در گذشته سرمحرر نشریه‌های فوتبال، ورزش، سپورت و همچنین نایب پرزیدنت فدراسیون فوتبال تاجیکستان بودند. برنده جایزه اتفاق ژورنالیستان به نام ابوالقاسم لاغوتی و عنوان‌ها و نشان‌های بلند فخری تاجیکستان. چرا میگوییم که ایشان در همه پیروزی‌های ورزشکاران تاجیک در صحنه‌های گوناگون جهانی سهم دارند؟ برای آنکه نه تنها خبرهای ورزشی پخش می‌کردند، بلکه در تحلیل‌ها و بررسی‌ها برد و باخت رشته‌های گوناگون ورزشی تاجیکستان را در مد نظر داشتند. برای نمونه در این بخش پادکست می‌خواهیم یکی از برنامه‌های جهانی ورزش را که سال‌های زیاد اکای نرزالله مؤلف و برنده آن میباشند به توجه شما پیشکش کنیم. انتخابی است اما خیلی جنبه‌های جالب و همصحبتان عجیبی را در این برنامه گرد آورده‌اند، همچون مشت نمونه خیروار. در تاریک‌ترین دوره‌های تاریخ تاجیکستان، منظورم دوره‌های جنگ شهروندی و سال‌های بعد آن، اکای نرزالله در گزارش‌های خود همیشه آرزومند آن بودند که ورزش و پیروزی ورزشکاران تاجیک می‌تواند عامل بزرگ وحدت در تاجیکستان گردد. او همچنین پیشنهاد کرده بود که به نخستین برنده جایزه طلای بازی‌های المپیک عنوان قهرمان تاجیکستان داده شود. او با بسیاری از ورزشکاران مشهور تاجیکستان شخصا آشناست، سرنوشت و تاریخ و سرگذشت آنها را خوب می‌داند و با آنها عکس‌های زیادی دارد. از جمع عکس‌ها و گزارش‌ها و ثبت‌ها اکای نرزالله در منزلش در حجم 65 متر مربع آثارخانه ورزش تاجیکستان را تأسیس داده است که اگر شنوندای ما باره به آنجا بیایند و از آن دیدن کنند حتما خواهند دانست که این انتخاب امروزه ما به سبب نبوده است. خب سخن را اکنون به ایشان می‌دهیم. رادیوی آزادی، مجله جهانی ورزش. سلام شنونده ارجمند، من شارح ورزشی رادیوی آزادی نرزالله لطیف شما را به شنیدن نشر تازه مجله جهانی ورزش دعوت می‌کنم. نخست همکارمون کیومرثی عطا به شما خبرهای تازه ورزشی را پیشکش می‌کند. صابرجان نظروف و جهان قربانوف مژدن‌های تاجیک صاحبی راحت‌ها به بازی‌های سوم تابستانه المپیک گردیدند. صابرجان در مسابقه انتخابی المپی آسیایی در رشته باکس در پایتخت قزاقستان شهر آستانه در رقابت‌ها در وزن تا 75 کیلو بر دو رقیبش از تایلند و تایوان پیروز شد، ولی در دور نیمه‌نهایی از عباس عطایوی ازبکستانی قهرمانی دو کرته جهان مغلوب گشت. جهان قربانوف باشد در رقابت‌ها در وزن تا 81 کیلو در دور 4-1 نهایی بر نماینده مغولستان و در دور نیمه نهایی بر مشتزن قرقیزستان پیروز شد و به دور نهایی راه یافت. عموما تا حالا ورزشکاران تاجیک 7 راحتی المپی به دست آوردند. به جز از مشتزن‌ها انور یونسوف، صابرجان نظروف و جهان قربانوف، گرزانداز دلشاد نظروف، تایکواندوچیان علیشیر گلوف و فرهاد نعمتوف، پهلوان اسکندر رستم در رشته گشتی آزاد تاجیکستان را در المپیاد لندن نمایندگی خواهند کرد.
دسته منتخب تاجیکستان در فهرست نوین فیفا فدراسیون بین المللی فوتبال 14 زینه بالا شده و در جای 131 قرار گرفته است. تاجیکستان میان جماهیر سابق شوروی از قزاقستان، مولداوا، ترکمنستان و قرقیزستان پیش است. دسته ملی اسپانیا بین 208 تیم ملی مثل پیشین در فهرست نوین فیفا در جای اول قرار دارد. آلمان در جای دوم و اوروگوئه در جای سوم می باشند. فستیوال یا جشنواره فوتبال کنفدراسیون فوتبال آسیا یا IFK بین نورسان تا 14 ساله منطقه آسیای مرکزی در شهر اسلام آباد پاکستان برگزار شده است. در این جشنواره اینچنین دسته‌های منتخب نورسان افغانستان، قرقیزستان، پاکستان، تاجیکستان، ترکمنستان، ازبکستان و ایران شرکت دارند. به گفته رجب رسولوف سرمربی دسته منتخب نورسان تاجیکستان، جشنواره به فوتبالبازان جوان ما امکان می‌دهد تجاربی بین المللی کسب کرده به مسابقه‌های آینده که تحت سرپرستی کنفدراسیون فوتبال آسیا یا IFK برگزار خواهد شد خوب آماده شوند. و روز 21 اپریل بخشیده به روز پایتخت تاجیکستان نیم ماراتون بین المللی برگزار خواهد شد. به اطلاع شهرداری دوشنبه در این نیم ماراتون که برای بار سوم دایر می شود، ورزشکاران خارجی از 14 برادر شهر دوشنبه اینچنین دوندگان از مناطق مختلف تاجیکستان، مردان و زنان سینشان از 18 سال بالا شرکت خواهند کرد. نیم ماراتون مسافه 21 کیلومتر و 97 متر را در بر میگیرد. به غالبان پایگام یعنی مردان و زنان جایزه ها به مبلغ $3,500 آمریکایی سپرده خواهد شد. همچنین ورزشکارانی که جایهای از دوم تا ششم را میگیرند با مکافات پولی سرفراز میشوند. تشکر از همکارم کیومر سیاتو که به شما خبرهای تازه ورزشی را پیشکش کرد. مسابقه امساله قهرمانی لیگ عالی فوتبال تاجیکستان با بازی میان تیم‌های خیر شهر وحدت و استرافشن شهر استرافشن آغاز یافت. بازی با پیروزی تیم میزبان خیر با حساب 4-1 به آخر رسید. بعد انجام این بازی من با شهرت شمسیف سرمربی دسته جدید لیگ عالی استرافشن هم صحبت شدم. بازی نقش شد. خیلی میدونید تو کماندی نوی از لیگ عالی برآمد. بچه‌ها خیلی کم تجربه اند. میدونم کماندی خیر بسیار بچه‌ها هم فوتبالیستا هم با تجربه همش. ولی من کماندم تجربهشون کم بود. با همین وای میخوام که آهسته کمانده تجربه گرفته به غلبه ها موفق میشویم. شما با یگان بازیگری نو گرفتنید؟ ما با بازیگر میگیریم برای اینکه نیم حمایتگر باز هجوم کننده میگیریم. مشکلات دسته های فوتبال تاجیکستان همین است که بعضی‌ها حتی آغاز نکردن. من از شادمان دست کشید. کی است سرپرست شما؟ از جهت مالی ما رو حکومت یاردم داده ایستاده است. سرپرستی اساسی ما آبی‌زلال میشود. شرکت آبی زلال. بچه‌ها حاضر معاش میگیرند؟ معاش گرفته‌اند بچه‌ها حاضر همش نه، فقط کمتر چی هست که بعد یک هفته همش حل میشه. مثلا حاضر ما اکیپیروفکا میگیم، لباسی پای افزال حال نداریم، بچه‌ها حال نداریم. حاضر همین فرمی که حاضر بازی کردیم این وایسوالا فرم ماست. چه وظیفه گذاشتید؟ ما با وظیفه بلند نمونده بودم. تجربه میگیریم. ما این چمپیونات تا آخرش میریم برای اینکه ما بیکار به لیگ عالی نبرآمدیم. ما میدونیم یاردم میتیم. با من گفتنی هم که بچهای ما همش محلی، همش بچهای دیگون جو گفتگیمونه. تشکر برای صحبت. به شما موفقیت ها آرزومندیم. هم صحبت من شهرت شمسیف سرمربی دسته جدید لیگ عالی استرافشن شهری استرافشن بود. دسته دیگری نوی لیگ عالی حاصلات نهایی فرخورد نیست. در بازی دوری اول از تیم میزبان استقلال دوشنبه با حساب 1-4 شکست خورد. ولی تقوی دوستوف سرمربی دسته حاصلات ضمن صحبت با ما از بازی شاگردانش در نخستین دیدار با قهرمان دو کرته تاجیکستان اظهار قناعتمندی کرد. دسته حاصلات دسته نو تشکیل شده. این بازی یکم با قهرمان جمهوری چمپیون دو کرته تاجیکستان خیلی دشوار بود. نه که بچه‌ها مهنت کردن
درباره لگیونرها روزی ما دو تا لگیونر داریم، گانا ویلیام دروازه‌بان مونه با یک تا دیگه هست او بچگیش فرانک اتاری تولد 95 خیلی روزی داکومنتش کمتر توغری نیست. با بازی دیگه دا اوشام میبریم نصیب باشه. میرزویف سیدامیر باز از وسه، نظیروف زفر از سیتورا، تیمور غیوسوف از دوشنبه. چی مقصد گذاشتیم؟ مقصد ما لیگ ارولیگ مستحکم کردن کمانده، تشکیل کردن حاصلات از نو. لیگ یکم خیلی دو سال بازی کردیم، لیگ ارولیگ برآمد نمیکردیم. خیلی شرایط و وضعی نیوزیر. لیک آینده دا کوشش میکنیم که بازیمون هم نقض شود، انتظاممون هم نقض شود، همه طرفت حاصلات پیش بریم. شما باور دارید که تا انجام موسم یعنی مبلغ میابید بازی میکنید؟ سرپرستان کی است و میتوانند؟ سرپرستان تمام ناحیه رئیس ناحیه سر کرده تو دهقانی اصیل کمانده حاصلات دستگیری میکنند. همه تو میدونی که حاصلات با مخلصانش حاصلات ای شهر دوشنبه هم هست آدمایی که خیلی میگن که دستگیری میکنیم. آینده میشه ان شاءالله خدا خواهد کمانده حاصلات با رنگ دوره پیش حاصلات میشود. تشکر برای صحبت به شما. ما برای کار آرزومندیم. مصاحبه من تقوی دوستوف سرمربی دسته جدید لیگ عالی حاصلات ناحیه فرخار بود. مسابقه امساله قهرمانی لیگ عالی فوتبال تاجیکستان که با شرکت 13 دسته آغاز یافت از دو دوره عبارت است. بازی‌های دوره اولی مسابقه تا روز 1 ایول ادامه خواهند کرد. جهانی ورزش، بررسی مهمترین رویدادهای جهان و تاجیکستان، شام پنجشنبه و صبح جمعه و سه‌شنبه در گفتارهای تاجیکی رادیوی آزادی. شنوندگان عزیز، شما مجله جهانی ورزش را از استودیوی بخش تاجیکی رادیوی آزادی در شهر دوشنبه استماع دارید. وضع تربیت جسمانی و ورزش در مکتب‌های عالی شهر دوشنبه در کدام سطح قرار دارد و برای برگزاری مسابقات میان دانشجویان چه مشکلات است؟ گزارش همکارمان عبدالله اشور به این موضوع بخشیده شده است. ورزش میان دانشجویان که ذخیره اساسی ورزشکاران هر کشور محسوب می شود در تاجیکستان رو به تنزل نهاده است. نرگس نبیوه رهبری ریاست رشد ورزشی کمیته جوانان ورزش و سیاحی تاجیکستان در صحبت با ما در رابطه با وضع ورزشی دانشجویان گفت جمعیت‌های اختیاری که پیشتر در وقت سابق اتحاد شوروی عمل می‌کردند یا فعالیت می‌بردند، این جمعیت‌های اختیاری بوری وستنیک گوییم یا بسیار تعداد زیادی کلوب‌های ورزشی از اون هم دانشگاه ملی، دانشگاه طبی، همه آنها خوب فعالیت می‌کردند. خانم نبی و افسود حالا در نزد دانشگاه‌ها قریب که کلوب‌های ورزشی دانشجویان فعالیت نمی‌کنند و دانشگاه‌ها نسبتی گذرانیدن چاره‌بینی‌های ورزشیشان در بین دانشجویان و کمیته جوانان ورزش و سیاحی حسابات نمی‌دهند. او همچنین ذکر کرد که 2 سال قبل کمیته تصمیم گرفته بود که اسپارتاکیاده دانشجویان را برگزار نماید. ما 2 سال هست که سال 2009 و سال 2010 کمیته در نقشه تقویم خود از روی یک برنامه مخصوص برگزاری اسپارتاکیاده دانشجویان را به نظر گرفته بودیم. حتی 2 مرحله‌اش را گذرانده در این شهر و ناحیه‌ها و بعداً بهترین در ولایت و قسم نهاییش باید در پایتخت میشد. افسوس که این مسابقه برگزار نگردید. نقطه نهاییش مانده نشد و اول ماه مای از جانب وزارت معارف گذراندند و بعد به ماه آگوست گذراندند که خلاصه این مسابقه همین کتی گذرانده نشد. خانم نبیه و همچنین علاوه کرد که حالا چنین اسپارتاکیاده‌های دانشجویان برگزار نمی‌شود. کارشناس ساحه امر سلطان نباتوف، آموزگار دانشکده تربیت جسمانی تاجیکستان، راه حل این مشکلات را در تشکیل کردن ریاست ورزش در وزارت معارف تاجیکستان می‌بیند. خیلی که به شما معلوم است هر سال اسپارتاکیاده مکتب‌های عالی جمهوری تاجیکستان گذرانده می‌شد. افسوس که امروز اسپارتاکیاده ورزشی مکتب‌های عالی جمهوری تاجیکستان نمی‌گذرد و این از همه ضربه کلانترین است که ما با پایه ورزش در جمهوری تاجیکستان می‌زنیم. ما مجبور هستیم که ریاست ورزشی را در وزارت معارف برقرار کنیم. این قدم بزرگترین می‌شود که ما راه ورزش در تاجیکستان کشاده کنیم. همچنین جناب نباتوف از آن نگرانی کرد که در بین دانشجویان چاره‌بینی‌های ورزشی عمومی برگزار نمی‌شود.
گشتگذاری ما در اکثر دانشگاه‌های دوشنبه ثابت ساخت که انشاءات ورزشی مکتب‌های عالی پایتخت کشور با طلبات جوابگو نیست. یکی از کمبودی‌هایی که به اکثر دانشگاه‌ها خاص بود، نبودن خانه لباس عوض‌کنی الهیده برای دختران و پسران میباشد. برخی از دانشگاه‌ها میدانچه و تالار ورزشی ندارند. مثلا دانشگاه اسلاویانه روسیه و تاجیکستان و دانشکده اسلامی تاجیکستان بنابر نداشتن میدان ورزشی و تالار، ورزشگاه اسپارتاک را به اجاره میگیرند. کلانترین دانشگاه کشور دانشگاه ملی نیز تا چند سال پیش ورزشگاه مرکزی را اجاره میگرفت و دانشجویان در آنجا با ورزش بدن مشغول میشدند. سعید مودین بابویف مدیر کافدره ورزشی دانشگاه ملی تاجیکستان گفت حالا دانشجویان در میدانچه‌های ورزشی شهرک دانشجویان و ورزش بدن مشغول میشوند، ولی چون دانشگاه تالار بالا پوشیده کلان ندارد، در روزهای باران و برف درس گذاشتن در هوای گشاد مشکل میشود. پیش بینی شده است 4 تالار ورزشی، هم تالار برای بازی‌های دستی، هم تالار برای گیمناستیک بدی، برای نمودهای گوشتین، حوض شناوری، این چنین استادیومی که جاییناکی به مقدار 20000 25000 نفر آدم باید ساخته شود. جناب بابویف افزود در این دانشگاه نیز خانه مخصوصی لباس عوض‌کنی برای دختران نیست و بنابراین اکثر دختران در درس‌های تربیت جسمانی شرکت نمی‌ورزند. تابستان سال آینده در شهر قزان روسیه اونیورسیاد جهانی دانشجویان برگزار می‌شود، اما طور مسئولان کمیته جوانان ورزش و سیاحی تاجیکستان گفتند شرکت دانشجویان تاجیک در این اونیورسیاد غیر امکان است، زیرا در داخل جمهوری چنین مسابقات گذرانده نمی‌شود و ما تیم ملی خود را میان دانشجویان نداریم. عبدالله اشرف برای برنامه جهانی ورزشی رادیو آزادی دوشنبه. با این گزارش همکارمان عبدالله اشور مجله جهانی ورزشی رادیوی آزادی را به پایان میبریم. من نرزالله لطیف مجری این برنامه با شما خداحافظی میکنم. تنسیت و شاد باشید. در راه هستید مهمانی یا در جای کار علاجه خواندن ندارید، امکان دیدن هم پادکست رادیوی آزادی را بشنوید. نقل گوشکی تنها برای شما در وقت دلخواه و جای دلخواه.